آدم فقط نفس میکشه، زندگی نمیکنه. من هنوزم راه میرم تو همون کوچه های سرد که توش خندم گم شد، جامون زیر درد. همه چی ساده شروع شد ولی پیچید آخرش. یه دل ساده داشتم دنیا پیچوندش. منو ساختن از سکوت و بغضای نصف شب، از همون لحظه هایی که میخواستم بشکنم. فقط هی نوشتم، هی خط زدم، هی گم شدم تو خودم. هرچی خواستم که نشه دقیقا شدش برعکسشم. میگن عادیه میگذره ولی کی وقتی هر ثانیم شده شبیه یه درد بی پایانه. هی من هنوزم همونم، فقط خسته تر شدم. یه لبخند مصنوعی رو صورتم چسبوندم. فرق داره زندگی کنی یا فقط نفس بکشی، فرق داره بخندی یا فقط اداشو بکشی. من وسط این دوتا گیر کردم بی صدا، نمیتونم برم جلو نه برگردم به عقب. همه چی تاریکه حتی وقتی روشن، هوای عالم آدم دورم ولی بازم تنها. فرق داره زندگی کنی یا فقط زنده بمونی، من هنوز نفهمیدم کدومو دارم میخونم. شب که میشه ذهنم میره رو حال جنگ، با هزار تا فکر کدوم یه زخم قشنگ از این نظر که یادم میدن هنوزم هستم، ولی بیشتر شبیه اینه که تو درد گیر کردم. دوست داشتم یه روزی یکی منو بفهمه، نه اینکه فقط بشینه سرشو تکون بده. از اون آدما که میگم میفهمم ولی نمیفهمم، فقط رد میشن ازت بدون اینکه حتی کم شن. من از آدما دورم ولی خاطره ها نه، هرچی میگذره میبینم هنوز تهشمونه. یه دل پر، یه مغز شلوغ، یه دنیای سخت که توش امید شده یه واژه خیلی کم و سر. اگه یه روز نباشم کی یادش میاد منو، کی میفهمه چی گذشت توی این قلب یخ زدم. شاید هیچ کس، شاید همین بهتر، چون عادت کردم به این که باشم و دیده نشم. فرق داره زندگی کنی یا فقط نفس بکشی، فرق داره بخندی یا فقط اداشو بکشی. من وسط این دوتا گیر کردم بی صدا، نمیتونم برم جلو نه برگردم به عقب. بعضی آدم آروم نمیمیرن، آروم خاموش میشه.